Hello everyone, and welcome back to another session of English with Bumble Language. And today we are gonna learn lesson 11 from the book 504 Absolutely Essential Words in English. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه و به جلسه دیگه ای از درس زبان انگلیسی با Bumble Languages خوش اومدید. امروز میخوایم با هم درس 11 از کتاب 504 واژه کاملا ضروری در انگلیسی رو یاد بگیریم. پس با من همراه باشید و یادتون نره اگر تا الان ما رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید تا بتونید از ویدیوهای ما در اولین فرصت با خبر بشید. با من همراه باشید. Let's get started. Today's first word is evidence. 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 It means that which makes clear the truth or falsehood of something. Evidence خب همونطور که می‌بینید استرس روی سیلاب اولش هست، روی بخش اولش هست و به معنی چیزی که باعث روشن شدن درستی یا غلط چیزی میشه، یعنی غلط و نادرست چیز رو مشخص میکنه. در واقع evidence به معنی مدرک یا گواه یا شاهد، شواهد، مدارک و گواه هست. مثال ها رو با هم ببینیم. Each juror felt he need more evidence before voting to convict the former football star. خب juror به کیا میگن؟ به اعضای هیئت jury. یادتون هست یه اعضای هیئت منصفه میگفتیم. هر یک از اعضای هیئت منصفه، خب میایم جلو از اینجا معنی میکنیم. هر یک از اعضای هیئت منصفه قبل از رأی به محکومیت ستاره سابق فوتبال احساس کرد که به مدارک بیشتری نیاز دارد. در واقع هی برمیگرده به each juror، هر یک از اونها یه نفرن دیگه، پس هی. پس هر کدوم از اعضای هیئت منصفه احساس کردن که قبل از رأی دادن به محکومیت ستاره سابق فوتبال، former یعنی سابق، قبلی، نیاز به مدارک بیشتری دارد. B. Her many awards were evidence enough that Leona excelled in dancing. یعنی جوایز زیاد لیونا گواه کافی، مدرک کافی برای این بود که او در رقص برتری دارد. Example C. Our teacher ignored the evidence that Simon had cheated on the test. Ignore به معنی ندیده گرفتن و بی‌توجهی کردن هم هست. یعنی معلممون مدارکی که نشون میداد سایمون یا سیمون در امتحان تقلب کرده رو نادیده گرفت یا به اون مدارک بی‌توجهی کرد، توجهی نشون نداد. The next word is solitary. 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 Again, the stress is on the first syllable. Solitary means alone, single, only. کلمه solitary به معنی یکه، تنها، فقط، گاهی به معنی دور افتاده هم است. چیزی که جای دور افتاده است تنها یکه تلقی میشه دیگه. Look at the examples. The first one. Sid's solitary manner kept him from making new friendships. خب اینجا نمیتونیم بگیم رفتار تنهای سید اسم یک پسری هست. بعد بگیم رفتار انزوا طلبانه، یعنی دوستش تنها باشه. رفتار انزوا طلبانه سید مانع از این میشد که او روابط دوستانه جدیدی برقرار کنه یا دوستای جدیدی پیدا کنه. یا اینجوری هم میتونیم بگیم رفتار انزوا طلبانه سید او را از ایجاد دوستی های جدید باز می داشت. Kept him from یعنی از یک کاری باز داشتن، مانع کسی شدن. Example B. There was not a solitary piece of evidence that Manuel had eaten the cheesecake. یعنی یک مدرک هم نبود مبنی بر اینکه مانوئل کیک پنیر رو خورده، چیزکیک رو خورده. Example C. The convict went into a rage when he was put in a solitary cell. Convict به معنی مجرم هست. یعنی که وقتی مجرم در سلول انفرادی قرار گرفت، سل به معنی سلول، solitary تک گفتیم میشه دیگه، پس یعنی سلول انفرادی. وقتی که مجرم در سلول انفرادی قرار داده شد، خیلی خشمگین شد. Went into a rage. Rage میشد خشم زیاد.
Word 3. Vision. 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 باز هم استرس روی سیلاب اولش هست. It means the power of seeing or sense of sight. قدرت بینایی یا حس بینایی. مثال اول. With the aid of the binoculars, my vision was improved enough to see the vicinity. خب اینجا چند تا کلمه داریم. aid به معنی help هست. With the aid of یعنی با کمک. Binoculars از این دوربینایی است که 2 تا چشمی داره. دوربین صحرایی بهش میگن. حالا به این نوع دوربین میگن binoculars. خب دوربینی که شکارچی‌ها دارن. با کمک دوربین یا حالا دوربین صحرایی دید من، قدرت دیدم دیگه، دید من به حد کافی بهبود پیدا کرد که همه نواحی اطراف رو ببینم. The vicinity. قبلا vicinity رو داشتیم. Example B. Ted had perfect vision and that helped to make him a good baseball player. یعنی تد بینایی عالی داشت و این کمک کرد که او یک بازیکن بیسبال خوبی بشه. Example C. The glasses that Irma bought corrected her nearsighted vision. Glasses به شکل جمع به معنی عینک هست. یعنی عینکی که ایرما خرید. nearsighted vision. vision یعنی بینایی، ولی اینجا تقریبا معنیش نمی کنیم. یعنی میره تو دل این کلمه کناریش. nearsighted یعنی نزدیک بینی. خب نزدیک بینی یک مشکل بیناییه دیگه. پس میگیم که عینکی که ایرما خرید نزدیک بینی او رو اصلاح کرد، درست کرد، از بین برد. Okay, I will clear the board and I'll be back in a sec with 3 other words. Word number 4 is frequent. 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 The stress is on the first syllable, frequent. It means happening often or occurring repeatedly. یعنی چیزی که اغلب اتفاق میفته یا به طور مداوم، به طور تکرار میشه. در واقع معنیش مکرر و پیاپی هست. We made frequent visits to the hospital to see our grandfather. ما برای دیدن پدر بزرگمون، این تیکه رو داریم اول معنی میکنیم. ما برای دیدن to see our grandfather، برای دیدن پدر بزرگمون چندین بار به بیمارستان رفتیم. Made visit to the hospital یعنی we went to the hospital. Frequent visits یعنی چندین بار، چندین بار مکرر، چندین بار پیاپی به بیمارستان رفتیم. Example B. On frequent occasions, Sam fell asleep in class. دقت کنید این کلمه رو asleep نخونید، asleep میخونید. Fell asleep یعنی به خواب رفتن. On frequent occasions در موارد متعددی یا چندین بار، بارهای پیاپی، سم در کلاس خوابید، به خواب رفت. Example C. Dr. Bonner gave me some pills for my frequent headaches. دکتر بونر به من قرصایی داد برای سردردهای مکرر. Next word is glimpse. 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 خب یه بخش پس استرس قطعاً اولش هست. It means a short quick view. یک نگاه خیلی کوتاه و سریع، یه نگاه گذرا، نگاه اجمالی شاید بعضی وقتا بهش بگیم. This morning we caught our first glimpse of the beautiful shoreline. خب اول از همه این که glimpse اینجا noun هست و در جمله اول با فعل catch a glimpse به کار رفته. Caught our first glimpse past tense. This morning we caught our first glimpse of the beautiful shoreline. یعنی امروز صبح ما اولین نگاهمون رو به ساحل زیبا، به خط ساحلی زیبا انداختیم، یا امروز صبح برای اولین بار خط ساحلی زیبا رو دیدیم. Caught our first glimpse. یه نگاه کردیم، برای اولین بار یه نظری انداختیم. Example B. One glimpse of the very feminine vision was enough to tell Romeo that he loved Juliet. خب قطعا داستان رومئو و جولیت رو شنیدین دیگه. One glimpse یعنی یک نظر. میگن یه نظر حلاله. یه نظر، یه نگاه کوتاه، یه نگاه اجمالی به آن زیبایی زنانه. ویژن معنی زیبا هم میده، یعنی به اون دختر زیبا منظورش اینجا هست دیگه. یک نگاه اجمالی به اون دختر زیبا کافی بود
که به رومئو بگه که عاشق جولیت شده. Example C. The tall shrubs kept us from getting the glimpse of the new people who inhabited the beach house. خب beach house یعنی خونه ساحلی. inhabited یعنی ساکن بودن، اونجا زندگی میکردن. shrub به معنی درخچه است. در واقع shrub درخچه های کوتاه یا بوته است، اما اینجا میگه the tall shrubs یعنی درخچه های بلند مانع از این میشدن که ما یه نگاهی به ساکنان جدید خونه ساحلی بندازیم. جلوی دید ما رو میگرفتن. Next word is recent. recent. خب اون ای اول به شکل ای کشیده خونده میشه و استرس روی سیلاب اول هست. recent. It means done, made or occurring not long ago. recent یعنی چیزی که انجام شده یا ساخته شده یا اتفاق افتاده زمان نه چندان طولانی. در واقع به معنی تازه و اخیر و جدید میتونیم معنیش کنیم. At a recent meeting, the Board of Education provided the evidence we had been asking for. یعنی در آخرین جلسه at a recent meeting، در آخرین جلسه یا در جلسه اخیر هیئت مدیره، بورد معمولا به هیئت مدیره حالا یک اداره سازمان شرکتی تلقی میشه. The Board of Education، هیئت مدیره آموزش پرورش برای ما مدارکی رو که خواسته بودیم فراهم کرد. Provided the evidence. Next one. Bessie liked the old silent movies better than the more recent ones. یعنی بسی فیلم های صامت قدیمی، silent، صامت یعنی بدون صدا، فیلم های قدیمی صدا نداشت دیگه، فقط موزیک روش بود. بسی فیلم های صامت قدیمی رو بیشتر از فیلم های جدید، فیلم های تازه دوست داشت. Once اینجا برمیگرده به movies. And example C. Recent studies have concluded that more people are unemployed than ever before. Recent studies میتونیم بگیم مطالعات اخیر، مطالعات جدید، مطالعات تازه. مطالعات اخیر به این نتیجه رسیده، چنین نتیجه گرفته یا نشان داده که افراد بیشتری نسبت به هر زمان دیگری در گذشته than ever before، نسبت به هر زمان دیگری در گذشته بیکار هستند. بیکار نه اینکه بیکار، عرف منظور اینه که شغل ندارن دیگه، نتونستن کاری پیدا بکنن. unemployed یعنی بیکار. So let me clean the board and I'll come back with 3 other words. The next word is decade. Decade. It means 10 years, a period of 10 years. Decade به معنی دهه، 10 سال، بازه 10 ساله که همون دهه میشه. After a decade of granting salary increases, my boss ended the practice. یعنی بعد از 10 سال دادن افزایش حقوق، salary increases، granting یعنی اعطا کردن، دادن. بعد از 10 سال دادن افزایش حقوق یا دادن اضافه حقوق، رئیسم به این کار پایان داد. Ended the practice. Many people moved out of this city in the last decade. یعنی مردم زیادی در 10 سال گذشته، در دهه گذشته از این شهر خارج شدن، رفتند. Example C. I have a vision that this decade will be better than the last one. I have a vision. یک معنی دیگه vision رویا و تصور و خیال هست. I have a vision یعنی من یک تصوری دارم. It means I think. من فکر میکنم که این دهه بهتر از دهه قبل خواهد بود، بهتر از گذشته خواهد بود. Next word is hesitate. Hesitate means fail to act quickly or be undecided. یعنی موفق نشدن به انجام عمل سریع، واکنش نشون دادن، یا be undecided. معنی hesitate یعنی شک کردن، درنگ کردن، مکث کردن، دودل بودن، تردید کردن. همه این معنی ها رو داره. Nora hesitated to accept the challenge. یعنی نورا برای پذیرفتن اون چالش یا اون مبارزه تردید کرد.
When he got to the robber's vicinity, he hesitated before going on. زمانی که او به نزدیکی سارقان رسید، دقت کنید robbers اس آپاستروفیه، پس جمع سارقان. وقتی که او به نزدیکی سارقان رسید، قبل از پیش رفتن، قبل از ادامه دادن، درنگ کرد، مکث کرد. Next one, the proverb tells us that he who hesitates is lost. proverb یعنی ضرب المثل. خب یه ضرب المثلی هست که میگه he who hesitates is lost. یعنی ضرب المثل به ما میگه که هر کسی که شک کنه بازنده است. هر کسی که تردید کنه بازنده است. Word number 9 is absurd. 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 The stress is on s sound. Absurd. It means plainly not true or sensible. Sensible یعنی قابل درک. یعنی چیزی که قطعا درست نیست یا معقول نیست. Sensible یعنی معقول نیست. یا foolish به معنی مسخره، احمقانه. چیزی که معقول نیست، درست نیست، پس احمقانه و مسخره است. It was absurd to believe the fisherman's tall tale. Tale means a story. به معنی قصه، داستان. میگه که باور کردن داستان طولانی مرد ماهیگیر احمقانه بود، مسخره بود. The flabby boy realized that the suggestion to diet was not absurd. flabby یعنی شلوول. یعنی اون پسر شلوول فهمید که پیشنهاد رژیم غذایی احمقانه نبود، بیهوده نبود، مسخره نبود. And the last example for this word is underestimating the importance of reading is absurd. یعنی دست کم گرفتن یا کم اهمیت قرار دادن اهمیت خواندن یا reading خیلی مسخره است، خیلی احمقانه است. یعنی که ریدینگ از اهمیت زیادی برخورداره. پس دست کم گرفتن اهمیت خواندن احمقانه یا مسخره است. خب دفتر پاک میکنم و با 3 کلمه آخر خیلی زود برمیگردم. Word number 10 is conflict. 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 The stress is on the first syllable. It means direct opposition or disagreement. یعنی مخالفت یا تقابل مستقیم یا عدم توافق. در واقع کانفلیکت به معنی همون عدم توافق و تضاد و اختلاف نظر و همه اینها معنی میده. Our opinions about the company's success in the last decade are in conflict with what the records show. یعنی نظرات ما، عقاید ما در مورد موفقیت شرکت در دهه گذشته با اون چیزی که گزارشات نشون میده در تضاده. They are in conflict. To be in conflict یعنی در تقابل، در تضاده. B. There was a noisy conflict over who was the better tennis player. یعنی بر سر این که چه کسی بازیکن تنیس بهتری است کشمکش پرسر و صدایی وجود داشت، دعوای پرسر و صدایی وجود داشت. The class mediation team was invited to settle the conflict. خب mediation از mediate میاد، حواستون باشه با meditate اشتباه نکنید. mediation به معنی میانجیگری هست. یعنی گروه میانجیگری کلاس دعوت شدن تا به اون در واقع درگیری و کشمکش پایان بدن. To settle the conflict یعنی پایان دادن به یک نزاع و کشمکش بر سر چیزی. Next word is minority. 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 The stress is on N, on N sound. This is the opposite of the word majority. یادتونه قبلا majority رو داشتیم به معنی اکثریت. It means a smaller number or part. یعنی تعداد یا بخش کوچکتری، کمتری. Less than half. کمتر از نیم میشه چی؟ Minority یعنی اقلیت. اگر این کلمه رو به شکل minority شنیدید غلط نیست، تلفظ بریتیش هست. So British say minority, Americans say minority. Only a small minority of the neighborhood didn't want a new park. یعنی تنها اقلیت کمی از محله، منظور همون همسایگان هست، اقلیت کمی از محله پارک جدید نمیخواستند. Next example, a minority of our athletes
who competed in the Olympics were victorious. یعنی تعداد کمی، اقلیت کمتر از نیم، تعداد کمی از ورزشکاران ما که در المپیک، مسابقات المپیک رقابت کردند، پیروز شدند. The third example, Native Americans are a minority group in the United States. خب Native Americans به کیا میگیم؟ سرخپوستان، بومیان آمریکا میشن سرخپوستان. سرخپوستان گروه اقلیت در ایالات متحده هستند. And the last word for today's lesson, fiction. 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 It means that which is imagined or made up. یعنی اون چیزی که خیالیه یا ساختگیه. به معنی تخیلی، ساختگی یا همون خیالی. The story that the president had died was fiction. یعنی این داستان که رئیس جمهور مرده، رئیس جمهور فوت کرده، ساختگی بود. We hardly ever believed Vinny because what he said was usually fiction. یعنی ما به ندرت، hardly ever یعنی به ندرت حرفای وینی رو باور میکردیم چون اون چیزی که اون میگفت معمولاً ساختگی بود. ساختگی یعنی بی‌پایه و اساس بود. And the last example, Marge enjoys reading works of fiction rather than true stories. خب مارج اسم شخصی هست، اسم خانومی هست. یعنی مارج از خواندن داستان‌های تخیلی، کارهای تخیلی بیش از داستان‌های واقعی لذت میبره. این هم از 12 کلمه امروز. متنی که در داستان word in use این جلسه میخونیم عنوانش هست The Famous Monster of the Lake. There seems to be more and more evidence that the enormous monster in Loch Ness, a solitary lake in Scotland, is more than a vision. Each year, there are numerous glimpses of the monster by visitors and neighborhood people. Also, recent films, not easy to ignore, are making even scientists hesitate. The story of frequent visits by a monster once seemed absurd to them, but now they are not so sure. Yet, the conflict is far from over. Those who believe the monster exists are still in the minority, and they are constantly competing for more information to prove that the Loch Ness monster is not a fiction. Even now, they are trying to get more and more and clearer moving pictures of what has become the famous inhabitant of the lake. Perhaps the question of whether the monster exists or not will be answered in this coming decade. خب در بخش آخر درس طبق معمول 12 تا جمله داریم که اونها رو باید با کلماتی که در این درس یاد گرفتیم کامل کنید. خب درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که این 12 تا کلمه رو هم کامل یاد گرفته باشید. مثال ها رو حتما چند بار بخونید. کلمات رو در طی هفته تکرار کنید تا کاملا تو ذهنتون بمونه. Till next session, take good care of you and goodbye.